اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستا امیدوارم جور و صحتمند و سلامت باشین. همونطور که خودتون چون خبر هستین که از گذشته یک ماه سنگرک تورنمنت برگزار شده بود به نام آل هزاره حاجی خان سنگرک تورنمنت و امروز هم فاینال میچ بود که دو بهترین تیم مقابله کردن. تیم ذاکر حسین به مقابل زوارشاه و ذاکر حسین بازی را از 7-6 بردک. بسیار بهترین مقابله بودک، بهترین تورنمنت بودک که امسال برگزار شده بودک و اسپانسر شده بودک جناب حاجی خان صاحب که یالمو در خانهش موجود هستیم و قد از مو روی دروی موجود است آقای محمدی. سلام علیکم. آقای محمدی، گفته میتونین که دازی آل هزاره حاجی خان سنگرک تورنمنت چند تیم بودک و تیما تعلقش از کجا بودک؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو یک جان تشکر آقای دلنواز که میشه از اول تا آخر کوریج دیدید پروگرام اسمو را می تورنمنت اسمو را خدا شما را نگاه کنم. این آقای دلنواز بازی یک ماه فیکس را بلکه یک ماه و یک روز شد. در ماه دا 27 تاریخ که است مو تورنمنت شروع دیگر علی امور ماه دا 27 تاریخ مو تورنمنت شروع کردیم و در این روز که است 28 ماه 11 ما بین نزدیک است 20 تیم حصه داشت، بلکه مریاباد و بروری را مو لیرش را مخلوط کرده بودیم، یک جای کرده بودی. توتال تیم شده بود 20 تیم مریاباد و بروری مخلوط جو دادین طرف نه افتادید مریاباد الگ باشه بروری چون که تمام مو یک است. لحاظا 20 تیم بود. بازی لیگ بازی مشد 4 گروپ بود. در هر گروپ که است 5 تیم شامل بود. لیگ بازی بود. لحاظا این بازی شد کوارتر فاینل و سیمی فاینل و برای فاینل که است کوالیفای کردن دو تیم، یک تیم زوارشاه صاحب بود و یک تیم ذاکر حسین جان و امروز فاینل بودن. این تورنمنت که است حاجی خان اسپانسر کرده بودن. تمام حساب کتاب شکیم شوم در خانه شمیجی نام نست و تمام بازیگران را امشب دعوت کرد حاجی خان که بعد از اختتام تورنمنت تمام شد در خانه ازم باشه و حالی هم که است تمام بازیگران نیجی تشریف بسیار یک بهترین بازی شد. خب این تورنمنت خود اختتام رسید. گو تورنمنت دیگه اگر در نزدیکا باشه می رقم شما را که معلوم است که مهمان چیف گست از ما امروز آقای خالق بودن و خالق شما خبر هستند که منیستر اسپورت اند کلچر است. باز امروز هم که قد از اونا گپ زده اونا گفته هر وقت شما باز خواسته ان شاء الله گفتگو در خدمت هستیم دیگه. بس توقمن ان شاء الله مو توقمن که یک بازی بلده ازی برادرها جور کنی بلده ازی پلیرها بازی جور شنا. یقینا صرف یک ساتری نیه، قد ساتری سات یک بهترین ورزش است که ما ایره بار بار امیر ذکر شمونم که ایره بازی وقت که مونی بهترین برای از کسایی که ایج زیاد است عمرش زیاد است اینال دیگه گیمر رو نمیتونه و این هر عمر میتونه ما بین زی حصہ بگیره جوین کنه و بازی کنه. لہذا حاجی خانم یک قوم دوست انسان است که همیشه این فقط این قدر تورنمنت اگر اسپانسر مونه یا این کارا رو مونه تنیه که وہ آدم سیاسی باشد این سوچ باشد که ما آینده وہ الیکشن دمین انتخابات باشم بلکه این نمی خوشی مردم را میخوایم. لازم مردم خوش باشد. یعنی برادرات چون که ما چهار طرف از مو رقم کمپ بلده است دمنی از علاقه نه مو زندگی نمیزل کمپ است و قدر آزادانه در هر گوشه از شهر مو حرکت نمیتونی موف نمیتونی. یقینا یعنی خوشحالی جور میشه بلده از این علم رو شمار معلوم بود تقریبا دور بر 2000 یا 2000 آدم شاید اونج تماشا چی بوده دیگه. این رقم آدمای مخلص قوم دوست بسیار دمنی مردم کم پیدا میشه، بسیار کم نایاب است. این رقم انسان ها بسیار دمنی گو قوم پیدا میشه و یک توفیق خداوندی است دیگه. ده انسان هم بس انسان که دمنی یک معاشره زندگی مون مو اجتماعی ذمہداری خورم باید ادا مونه. موقع یک کهانی است که یک وقت یک جای آتش گرفته بود دمنی ازو جنگل یگو دن واری مرغاگم در مخورده. موقع یک گنجش دیدم شد که مرف پس یک تپه از اونجا واپس میماد دو آتش خود نزدیک مکرد واپس مرفت. موقع وقت از سوال کرد که تو چی کار میکردی؟
گفت ما رفتم از پس از او تپا که است اونجا چشمه بود ما یکم آب میوردم بلی از آتیش مینداختم گفتی آتیشی که جنگل گرفته و بسیار آتیشی زورور تا یه قطره تو در نور خواه میوردی چی کار میشد گفت حداقل روز آخرت اگر از ما سوال میشه که زمانی او دوست است در منی آتش در مخور تو چی کار کردی ما خو حداقل میخواست جواب داشته باشم که ما فرض خود خطا کردم ما توان از من مقص بود که ما در منور کنم قدر آقا میوردن بلیز و آتش هیچ مکردم لحاظا در منی یک جامعه که است انسان که زندگی نه اجتماعی ذمه‌داری گردن آدم است هر کس مطابق قدرت خو توانایی خو در منی معاشره کار منه و این رقم آدمای مخلص قوم دوست این گفتم که بسیار نایاب در منی قوم جور باشین بسیار تشکر زنده باشین خب دوستا قدمو یک از دوستای سنگرک تورنمنت که بسیار سینیر است از گذشته چندین سالا بازی کرده ماریم قدوزنا گم میزنیم حاجی عنایت جونیور دوستا روی دروی موجود است حاجی عنایت جونیور که خودش هم یک کپتن تیم است. سلام علیکم. علیکم السلام. اول سلام سلیمانه خیش را خدمت تمام رفقایی که در اینجا نشسته عرض تقدیم می‌دارم. اول حاجی خان نالم که افتخار کلی از ما است در این تورنمنت برگزار کرد از اول تا آخرش بسیار به خوبی و بسیار به نیکنامی برادر به اختتام رسید. ما بسیار افتخار می‌کنیم. و دویم افتخار بله آقای زاکر که بیاری بهترین در بین بروری و مریاباد بخی بهترین آدم بر شد برادر کبرم مونیر برادر از تای دل خو میر برادر مبارکی بدی بل به این آدم این آدم را برادر مو دوانی که میشه وقت سفرات داشته شد از مو برادر عجی لالی گنجنا بخیره دیگه این مقدار که به خوبی و به روز خوشی که امروز تمام شد بسیار افتخار بود. جور باشین سلامت باشین. خب موجود است از مو کپتن زاکر برنده آل هزاره حاجی خان سنگرک تورنمنت. زاکر لالی اول خود باره امروز نه مایش بلده از ما بگین که وقت بازی مکدین چطور استرس داشتین نداشتین چطور بود بازیشون؟ سلام علیکم بینندگان عزیز و جنابای دوستان فوزا و دومی دیگر کسا ما تشکری مونم ممدود برادرای تماشاچیان که تشویق کرده و زحمت کشیده امروز این تشویق از ما بسیار بردیم بسیار بسیار شکر از خان لاله ما واقعا مرسپوز و واقعا زحمت میشه این هر جبرانی نمیشه بخوای جبران کنی و دوباره بازی که استرس چرا هر بازی که باشه استرس داره ولی ناامید نبود بازی رفت ماشاءالله خوب بود خوب شد هم بازی را کسا بردیم قدر تماشاچی بود قدر تماشا بود ماشاءالله که 20 نفر زیاد بود او تشویق هم میکرد ما هم دمی فکر بودم خدایی بازی برد باخته همین چی باید دمی برادرها کم ناراحت میشه با ما فکر خیلی کوشش کردیم آخری کوشش کردیم دیگه در شکر بودیم. بسیار خوب. بعد از برنده شدن چی احساس دارین؟ چندم دفعه شما است که مقام اول مابین سنگرک تورنمنت گرفتن؟ این تورنمنت کلان که گرفته شده در مریاباد یک دفعه گرفتم پارسال بود بازی گرفته دیگر تقریبا در 2020 بود برادر من که اون لیمو و جنایت سینیر رو بودی دوم شدم باز در پارسال در پلیس سفید اما باز شدم الحمدلله این سالی جمع کرده. بسیار خوب انشالله همیشه کامیاب باشین. خب دوستایی که قد شما در یک تیم بازی میکردن اگر نامایش بلده از ما بگیرین؟ همین دفعه بابی رضا لالیم بود که نامش محمد جانه او یوسف بود دیگه خالق امینی بود. جور باشین سلامت باشین جور باشین. خب دوستایی که امشب در مجلس شرکت دارند در خانه حاجی خان صاحب شما روی دروی کمره میگرنین که تقریبا بله 60 یا 70 نفر است تمام بازیگرای سنگرک است. اینا هستن آقای یونس به نام بروتی مشهوره
و اینا حسن آقای احمدی سنگ قرقچی از تورنمنت بودن. دوستای گل قد از ما موجود است آقای کلو سید جمعه صاحب که خودوانش هم بسیار بهترین بازی مونه. سلام علیکم. خوب هستین؟ بخیرین؟ جاشم جوره؟ شکر فضل خدا. چطور بود می تورنمنت که در نام آل هزاره حاجی خان سنگیرک گرفته شده بود؟ حاجی خان سنگیرک گرفته بود دیگه، سال مردم هم خود تیر کرد. بلده مردم یک شغل جور کرده بود، کم از کم 500-1000 نفر جمع شده منجا تیمش پاس نشد. بازی دیگه بسیار خوب ده، به خوبی پیش رفت دیگه. امروز هم آخری بازی بود، حساب فاینال بود دیگه. فاینال هم یک تیم زاکیر بود، یک تیم که مریابات زوالشاه بود دیگه. بسیار خوب بازی شد دیگه، بسیار بهترین بازی شد. خوب جمعیت هم بود، خالی حساب دیگه تمام آمده بودم اینجا. بسیار کلو نفر بود دیگه. بازی شد، بازی بود آخری شد دیگه. بازی 6 شده بود، ولی آفترایی بود که میافتون بازی جور شنه تقریبا دیگه. بگیم دیگه حساب 6 زوار شده بود، زاکیر 0 بود. باز امو بازی 6 که دونه 6 بود، اینا 0 بود. امو بازی را زاکیر آخر شد، امو زاکیر بود چیزی اول گرفت. زوار کسی مقام دویم گرفت، زاکیر اول آمد. بسیار بهترین بازی شد. جار باشین، زنده باشین. دوستان موجود است قد از ما روی در روی آقای طالب حسین که یکی از بهترین بازیگرای از این تورنمنت بود. از این تورنمنت و اینا مقام سوم را گرفته از این تورنمنت. خب طالب لاله تجربات خوازی تورنمنت گفته میتونن که تورنمنت که شروع شد چطور بوده؟ بازیگرایی که قد از خودونشون بازی کرد، تیمایی قد از شما بازی کرد چطور بوده و چطور پیش آمدن بخیر کم کم و چی نظریه دارین در باره پورا تورنمنت؟ تشکر فراوان از خود شما و از بیننده های شما. گرم برای بیننده های شما که ما را از طریق شبکه شما توغ مونه او از درباره ازی که این تورنمنت حاجی خان صاحب گرفته بود دست در نکنه، خدا او را ایمان میدید، در بچه های خون نگرنه دیگه. خیلی مردم را مصروفیت سرگرمی بخششی درست کرده بود که اونمو خیلی یک کاری نیک بخشش. دو من از حساب بازی امروز نه از امروز این گذشته بهترین بازی بود. اویرا هیچ وقت زاکیر، طالب یا خیلی کسایی اگر بگم ما در قبال زوار برنده هستم یا پر مثال زوار ما شکستم. اگر چند بگیم که دروغم دروغه، ولی یک چیزی هست که زوار بهترین پلیر در بین آل هزاره تاون افغانستان، پاکستان در هر سرزمین دنیا که هست بهترین پلیر بوده. او استاد از ما مثلا استاد قبول دیگه بهترین پلیر امو کسا شاگردایشی. خب بازیه دیگه در میدان که شدیم روز کس هم اگر چند بازی را زوار سید برده بود 6-0 بود، زاکیر کسا 0 بود، زوار کسا 6 بود. خب بازی یک دفعه تحولات پیدا شد که اون زاکیر یک دو سنگش خورد اما بازی رو برد. او بازم برنده بازی کسا زوار سید هست. مقام دوم مقام پایینی نیه که کم باشد، مقام کم باشد. البته از همه امزی دوستا و بازیگرا و مویسفیدا و پدرها یک جهان تشکر هی عمده تامی حد را مور رسنده مو کسا امی بازی را امی عنانات فرهنگی گذشته از موره که زنده کده از جناب عبدالخالق هزاره صاحب یک جهان تشکر او از شموم که خیلی زحمت کشیدین در عرصه میدیا. جهان سپاس. جار باشین، سلامت باشین. سلامت. دوستا قد از ما موجود است عیسی خان که بسیار بهترین بازیگر است و ممنه. خب عیسی جان گفته میدونین که تورنمنت چطور بود؟ بازی های خودگوانشم چطور بود؟
والله اول که سلام عرض منم خدمت شما و خدمت دوستای عزیز که مورد در لایف توق منه ایتر گفته میتونم که رقم تورنمنت دمینیم چند سال که شروع شده چی در مریاباد چی در بروری خدا شاهدی رقم تورنمنت هیچ نبوده این جمعیت این بازی این خوش اخلاقی که بین بچه ها و تماشاچی ها و بازیگرا بود ایتر بازی نبود این تورنمنت از مو الحمدلله در یک طریقه پیش رفت که یک یادگاری مانده ولی در آینده دیگه خبر ندارم اگه رقم تورنمنت ناشونه دیگه خبر ندارم اگه رقم پیش بره که خوب اگر نه دیگه در نظر از ما که شاید این رقم خدا شاید که این دفعه تورنمنت موجود کردی پیش برده تا امروز را بهترین تورنمنت بوده دمین طول چند سال تشکر جور باشین. بازی از خیلی بازی جذاب بود. صاحب محترم بلنبر زیاد شدن آخرای 2022 انشالله که زندگی بود است اجماع و رحمت پرسان منو میره یکو سال دیگه تورنمنت دیگه خودمون چه این ششته روی در رویش مگم آمادگی میگیره پرسان منو میره. جور باش سلامت. خب آقای گل محمد است. آقای گل محمد هم یک از بازیگرا بوده و بهترین بازیگر است. چطور بود تورنمنت که گرفته شده بوده؟ سلام عرض ادب دارم خدمت شما خدمت بینندگان محترم. آقای دلنواز تورنمنت رو تمام برادرها سعی کرد خود هم سعی کنید لایف ما رفتیم تمام جای توخ کرد تورنمنت بهترین بود ولی بازی برد و باخت هر کسی که سنگش خوب در هدف خورد بازی را همون یعنی امروز که زاکر جان برنده اول شده نوش جان شد ما خوشحاله که جگاه خانه آجی خان هستیم از آجی خانم یک جان تشکر دیگه ما این مخص گفتنی داشتم دیگه زیاد گفتنی هم تشکر داشتم جور باش. یعنی زاکر هم نمیده که آدم توره بگه زیاد شروع کرد خالد جور باشین سلامت باش.